آیا شما هم در زندگی قفل‌هایی دارید که زندگیتون رو مختل کرده و با این قفل‌ها کلاً زندگی مالی، زندگی عاطفی و زندگی روزمره شما دچار درگیری شده؟ اگر این امور در زندگیتون هست و قفل در زندگیتون دارید، حتما این دستور اجابه انگیز و بسیار بسیار عظیم رو با من همراهی بکنید در ادامه و تا انتها با دقت همراه من باشید. با نام و یاد دادار پایدار خدای یگانه و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان همراهان کانال، امیدوارم در هر کجایی هستید به دور از کجی و کاستی و مریضی با تندرستی زندگی بکنید. در هر کجا، اگر در کنار خانواده و یا دور از خانواده هستید، یک مطلب رو هر دفعه و هر بار به شما گوشزد کردم به عنوان یک تجربه. اگر میخواید در زندگیتون نور الهی، برکت و رحمت شامل حالتون بشه، به بزرگترها، به پدر و مادر خدمت بکنید عزیزان و این رسم نیاکان ما و این مسئله عظیم رو در زندگیتون داشته باشید. خب امروز برای شما با توجه به اینکه خیلی از عزیزان مدام از ما میخوان که مطلبی رو بهشون بگیم برای اینکه زندگی خیلی از این عزیزان دچار قفل، دچار بستگی، دچار مشکل شده، من امروز بران شدم که یک دستور بسیار بسیار اعجاب انگیز و از نظر بنده دستوری است که در هیچ جا شما مثل این دستور رو پیدا نمی کنید و فقط میتونم به جرئت بگم که در کتاب تصویری کانال ما این دستور رو برای شما قرار میدیم. این دستور یک سری پیش نیازها داره، من به شما میگم و شرط اجازهش رو هم به شما میگم و اجازه رو برای هر کسی قرار نخواهم داد، چون در طی نزدیک به 1.5 سال که در این کانال هستم به این نتیجه رسیدم که از قدیم خیلی از اساتید میگفتن که چیزی رو، هدیه‌ای رو باید به اهلش داد. متاسفانه خیلی از ما ایرانی ها هنوز به اون درجه نرسیدیم که بعضی چیزها رو بهشون بتونیم بدیم. این دستور رو در ادامه خواهم گفت که اجازهش رو به چه کسانی خواهم داد و بریم تا ادامه من اینا رو به شما بگم. خب اولین چیزی که نیازمند این عمل هست و باید بدونید این هست که عزیزان، در محل زندگی نباید زن حامله باشه. اگر توی خونه میخواد این کار رو انجام بدید، زن حامله در اون خونه نباید باشه. خدای نکرده احیانا برای شما دچار خسارت نکنه زندگیتون رو. مطلب دومی که باید بدونید و این مطلب بسیار بسیار مهم هست این هست که شما عزیزان که میخواید این عمل رو انجام بدید، حداقل باید 21 روز از خوردن مشروب الکلیتون گذشته باشه. خیلی از عزیزان من دیدم حالا تو این کانال هستن میرن مشروب اینا میخورن، گرچه من عرض کردم من با مبحث دینیش کار ندارم، اما مشروب و مشروبات الکلی و اینجور چیزها باعث میشه که شما به شدت دچار ضعف روحانیت و ضعف حاله و ضعف اصطلاحاً قدرت روحانی بشید. این بسیار بسیار مهمه، پس این رو هم باید بدونید. خب این رو هم من بهتون بگم، عزیزانی که اصطلاحاً در یک خونه مستاجری هستن اشکال نداره، در همون خونه میتونن انجام بدن، گرچه این رو معمولا باید در خونه ملکی انجام بدید، منتها اگر در خونه مستاجر هستیدش اشکال نداره که در اونجا این رو انجام بدید. بریم سراغ انجام عمل. عزیزان برای این دستور که طول این دستور 14 روز است، من این رو هم به دوستان بگم عزیزان. دوستان میگن که آقا چرا از اینجا به اونجا میپرید، اینا مورد نیاز من بگم. نگاه بکنید عزیزان، من دیدم دیگه خیلی از عزیزان میگن آقا یه دستوری به ما بده 1 روزه باشه 2 روزه باشه. عزیزان، عزیز من، توی این کانال اینجور چیزی پیدا نمی‌کنید. ما از این کانال نیستیم آتش قال بیاریم بهتون بگیم آقا برو 2 روز اینو انجام بده کارت تمام میشه. نه، اینجا برای دستور درست باید وقت درست صرف بکنید.
دیگه همه عزیزان که اینجا عامل نیستن. بله اگر همه عزیزان عامل بودن، اینجا اجازه داشتن، امضا داشتن، اسم داشتن، عاملیت داشتن، من یه دستور میذاشتم یک روزه دو روزه برن کارشون رو انجام بدن. بنده ای که خودم صاحب دستور هستم، دستور موقعی که میخوام دستور انجام بدم 3 روز 4 روز وقت تلف میکنم، وقت میذارم براش. پس شما دیگه لطف بکنید، اگرم فکر میکنید این کانال به دردتون نمیخوره عزیزان، میتونید این کانال رو ترک بکنید، برید کانالی که اونجا دستورات خوب میذاره و مطالب بسیار بسیار درست بهتون آموزش میده. پس تو این دستورم عرض کردم که 14 روز هست و باید این آمادگی رو داشته باشید عزیزان. از 3 روز قبل عمل حتما باید ترک حیوانی، حداقل حالا ترک جمالی کردید خیلی بهتره، و در طول عمل هم ترک باید انجام بدهید. یعنی هم 3 روز قبلش و در طول عمل هم باید، یعنی 14 روز و اینم 3 روز میشه 17 روز شما باید ترک حیوانی و حالا یا ترک جمالی بکنید بهتر هست. در مورد ترک جمالی و ترک حیوانی و ترک جلالی و اینها هم در خود کانال یک کلیپ دارم که این کلیپ مضمونش این هست: انواع پرهیزات در چله نشینی. اینو برید نگاه بکنید، متوجه ترک جلالی جمالی خواهید شد. بسیار خوب. برای این عمل عزیزان شما نیازی به یک سری چیزها دارید. اگر به اصطلاح آب باران داشتید که بسیار بسیار بهتر. اگر آب باران داشتید یه مقداری آب باران تهیه میکنید عزیزان، یا اگر داشته باشید عرض کردم خیلی بهتر. چند قطره داخل این آب باران چند قطره گلاب میریزید. چند قطره داخل این آب باران گلاب میریزید و زمانی که میخواید انجام عمل رو اصطلاحاً شروع بکنید باید این همراه شما باشه. عزیزان دوستان، زمانی که میخواید عمل رو انجام بدید، حالا اگر اتاق خاص داشته باشید داخل اون اتاق باید عمل انجام بدید بهتر، نداشته باشید اشکالی نداره. 2 قسم داره عمل. قسمت اول بعد از نمازهای یومیتون رو خوندید، و قسمت دومی هم به حالا میتونید مثلا از اول مثلا شب باشه تا قبل نیمه شب، تا قبل مثلا ساعت 12 دیگه. این رو خودتون میدونید که به چه صورت اصطلاحاً انجام بدید. عزیزانی که میخوان قسمت بخش نمازش رو انجام ندن میتونن انجام ندن، ولی به نظر من عمل رو بعد از نماز انجام بدید بسیار بسیار قدرتمندتر خواهد شد. زمانی که میخواید عمل رو انجام بدید بعد از نمازها، اون آبی که عرض کردم نیاز نیست، فقط در زمان نیمه شب به اون آب نیاز هست که بهتون میگم. نماز که خوندید عزیزان 101 مرتبه استغفار مخصوص باید بگید. 101 مرتبه استغفار مخصوص من همیشه گفتم دیگه، باز هم تکرار میکنم: استغفر الله الذی لا اله الا هو الحی القیوم و اتوب الیه. این استغفار مخصوصه. بعد از این که این رو گفتید میبایست 21 مرتبه آیت الکرسی بخونید. اینم یک بسم الله میگید و آیت الکرسی ها رو میخونید. بعد از اون هم سر به سجده میگذارید. در سجده چی میگید؟ این ذکر رو میگید. این رو هم 21 مرتبه در سجده میخونید: اعوذ به کلمات تامات من شر ما خلق. اعوذ به کلمات تامات من شر ما خلق. این 21 مرتبه میخونید. در پایان هم فوت میکنید کف دستاتون و از روی پیشانیتون میکشید تا روی سینتون، فرق نمیکنه. فقط خانم‌های گرامی، خانم‌های عزیز نباید در زمان عمل، در زمان طبیعی ماهانه‌شون باشن. این رو تا اینجا بدونید. خیلی خوب عزیزان، تا اینجا رسیدیم. اگر میبینید که این کانال به دردتون میخوره و حالا چیزهایی در این کتاب تصویری ما در این کانال هست که شاید راهگشا بوده براتون و حمایت بخواید بکنید، زحمت بکشید ابتدا یا حالا چند کامنت انگلیسی برای ما بگذارید. بعد هم عزیزان گزینه لایک رو حتما بزنید
و با این را کمک خوبی به کانال میکنید. از طریق گزینه شیر هم یا همرسانی هم میتونید کلیپ ها رو برای دیگر عزیزانی که نیازمند انجام این اعمال هستند بفرستید و عزیزانی هم که سابسکرایب یا عضو نشدن در کانال خوشحال میشیم عضو کانال ما بشن و حتما عزیزان این زنگوله کانال رو بزنید و بگذارید روی همه. عزیزانی هم در خارج هستن میتونن این کانال رو حمایت مالی بکنند، از طریق گزینه سوپر تانکس میتونن این کار رو انجام بدن. سپاسگزارم از عزیزانی که به نظر من کوچکترین کاری هست که یک نفری در قبال این دستورات بدون هیچ مبلغی و با اجازه درست میتونه انجام بده و لااقل یک دینی برگردن ما هست وقتی آموزشی میگیریم. بسیار خوب، پس در مورد خانم هم گفتن این رو انجام. حالا میریم به قسمت شب. شما میتونید مثلا از نماز عشا به بعد، یعنی 1-2 ساعت وقت بذارید تا قبل از ساعت 12 تون باید کاراتون انجام شده و تموم شده باشه دیگه، نباید برسه به نیمه شبتون. خب عرض کردم بهتر است وارد یه اتاق دیگه بشید و این اعمال رو انجام بده. اگر نه اتاق دیگه هم نداشتید باز هم اشکالی نداره، منتها یادتون باشه اسراف تحسین باید انجام بدید. در برنامه‌های گذشته در مورد اسراف و تحسین تو برنامه گفتم، اونها رو برید ببینید برنامه رو و اسراف و تحسین رو از اونجا بدونید و انجام بدید. خب عزیزان این رو هم من بهتون بگم که از کی باید شروع بکنید. هفته اول ماه قمری یا هفته دوم، یعنی شما باید قبل از این که ماه از ایام البیض یا ماه کامل در بیاد کارتون رو انجام داده شد. فقط قمر در عقرب نباشد، این رو هم بدونید. قمر در عقرب نباید باشه زمانی که کار رو میخواید انجام بدید. روز عملتونم یک شنبه، دوشنبه و پنجشنبه، حالا دیگه خودتون میدونید. عزیزان دوستان، یک فتیله در کانال گفتم، اون فتیله رو هم میتونید در اینجا انجام بدید، عمل بسیار بسیار قدرتمندتر میشه. فتیله رو برید نگاه بکنید، فتیله دستور بسیار عظیمی هست، فتیله که بنده خودم انجام میدم برای کارهای مردم، در اختیار شما گذاشتم. منتها عرض کردم این دستورات با اجازه منوط به اون چیزی هست که در انتهای برنامه بهتون میگم. پس این رو هم تا اینجا دونستید. خب میرید وارد اتاق میشید، اول اسراف بعد تحسین. این کاسه آب رو که عرض کردم آب باران باشه خیلی بهتر، آب بارانم نبود نهایتا از آب شیر مقدار جا میکنه، آب چشمه باشه هم بهتر، نبود دیگه از همین آب شیر یه مقداری میریزید داخل، آب شیر لوله کشی میریزید داخلش و یه چند قطره هم گلاب داخل این آب میریزید عزیزان. و هر یک شب که انجام میدید فردا باید یه مبلغی برای کفاره و تصدق بذارید کنار که در پایان این 14 روز به اصطلاح به کسی که نیازمنده، به خانومی که شوهر نداره بچه کوچیک داره مثلا بدید، یا کسی که نیازمند است باید بدید. حالا دستور به چه صورت است؟ دستور من همیشه گفتم 14 صلوات مخصوص، ابتدا و انتها. این از این. بعد از این که این 14 صلوات مخصوص رو در ابتدا و انتها به اصطلاح انجام دادید، بعد از اون این 14 صلوات مخصوص رو گفتید در این ظرف میدمید، در همین ظرفی که اینجا گذاشتید روبروتون باید در این بدمید، فوت بکنید، چوف بکنید، هر چی شما میگید. بعد از اون عزیزان میبایست چیزهایی که میگم بخونید و دوباره در همینجا بدمید. ابتدا 1 مرتبه سوره قاف میخونید، سوره قاف که خوندید در این میدمید. 3 مرتبه سوره الملک میخونید، باز هم در اینجا میدمید عزیز. 3 مرتبه سوره الرحمن میخونید، دوباره در اینجا میدمید. قسمت اصلی کار این چیزی هست که به شما میگم. میبایست بیاید سراغ آیت الکرسی. آیت الکرسی رو میخونید تا جایی که کلمه به اذنه یعلم ما بین ایدیهم نگاه بکنید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. الله لا اله الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما فی السماوات و ما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده الا
به اذنه تا اینجا، این قسمت به اذنه تا اینجا که رسیدید عزیزان، به این قسمت که رسیدید میبایست آیه شماره 81 سوره اسراء و 82 یعنی قل جاء الحق و زهق الباطل ان الباطل کان زهوقا و ننزل من القرآن ما هو شفاء و رحمة للمؤمنین ولا یزید الظالمین الا خسارا، این رو 7 مرتبه باید تکرار بکنید و بقیه آیت الکرسی رو ادامه میدید و میخونید، در این آب میدمید. حالا آیت الکرسی رو چند بار باید بخونید؟ 41 مرتبه آیت الکرسی رو باید بخونید. در هر بار عرض کردم که این آیه 81 82 رو در اون قسمت به اذنه میخونید و در آب میدمید. آخر کار که رسیدید این ذکری که من بهتون میگم این رو میگید. اللهم یا حافظ، به سمت این سمت میگید اللهم یا حافظ، به این سمت خودتون که نشستید به سمت دست راستتون روبرو فوت میکنید. یا حفیظ، نگاه بکنید مثلا الان شما اینجا نشستید، درسته؟ اینجا نشستید، از بالا اگر نگاه بکنید میگید اللهم یا حافظ، میدمید به این قسمت. یا حفیظ، اینجا میدمید. یا وکیل، سرتون رو میارید پشت، میدمید به این قسمت. یا متین، میدمید به این قسمت. یا حافظ، یا حفیظ، یا وکیل، یا متین. این از بالا که نگاه بکنید اینجوری هست، به این سمت میدمید و پس اللهم یا حافظ، یا حفیظ، یا وکیل، یا متین، یا رب السماوات والارضین، یا قادر علی کل شیء، ایاک نعبد و ایاک نستعین، یا مفتح الابواب، یا مفرج الاخفال، فرج لی ابواب رحمتک به حق الله لا اله الا هو الحی القیوم. اللهم یا حافظ به این سمت میدمید، یا حفیظ به این سمتتون میدمید، یا وکیل یا به این سمت و یا متین به این سمت. یا رب السماوات والارضین، یا قادر علی کل شیء، ایاک نعبد و ایاک نستعین، یا مفتح الابواب، یا مفرج الاخفال، فرج لی ابواب رحمتک به حق الله لا اله الا هو الحی القیوم. بعد در اون آب میدمید عزیزان، این رو 3 بار میخونید، در همون آبی که عرض کردم میدمید. خب اینا رو زمانی که تموم شد عزیزان و در این آب دمیدید، در آخر سر 7 مرتبه آیت الکرسی میدمید، به خودتون فوت میکنید، یعنی به بدن خودتون فوت میکنید و این آب رو عزیزان شب اول، شب هفتم و شب 14، شب اول، شب هفتم و شب 14، هر شبی که آب رو میخونید، آب رو برای فردا نگه نمیدارید که برید غسل بکنید، شب اول و شب هفتم و شب 14 باید غسل کنید از این آب به نیت گشایش. زیر پاتون یک تشت میگذارید، یک لگن، میرید داخل این لگن، اون آبی که دارید غسل میکنید کم هم باشه اشکال نداره، اگر کم هم بود یه ذره آب روش قاطی بکنید به اندازه غسل بشه، غسل باطل از سحر میکنن قربت الله. و این آبی که داخل این تشت است میبرید میریزید بیرون جو پای یک درختی جایی و فقط عزیزان دقت بکنید، از این آب در روزهای دیگه، از این آب در روزهای دیگه که غسل ندارید، در شبی هم که غسل میکنید باید یک ذره از اون آب نگه دارید، میخورید. فقط شب هفتم، شب اول و شب 14 غسل میکنید، یعنی اضافه بر سازمان. از اون آب میخورید، از اون آب فردا صبح شب عملش یک مقداری به صورتتون میزنید، زمانی که از خواب بیدار شدید و میخواستی بری سر کار. دیگه آب دیگه نگه نمیدارید، باز شب اون آب رو میخونید، باز یک مقداری
حالا اگر شب هفتم اول یا 14 باشه غسل میکنید، اگر نبود از اون آب مقداری میخورید، به گوشه های خانه میپاشید، روی لباس هاتون میپاشید، رو تخت خوابتون، رو جاهایی که تو زندگیتون هست، فقط گوشه های دستشویی نباید بپاشید، رو آینه هاتون و همه جا. عزیزان دوستان، هر روز عرض کردم کفاره مقداری باید بگذارید کنار که بعد از 14 روز ببرید اصطلاحاً بدید به یک نیازمند. یادتون نره این دستور بسیار بسیار دستور قدرتمند. حالا من اجازه این دستور رو برای کسانی میذارم که واقعاً قدردان هستن و چون این دستورات نایاب عزیزا، این دستورات رو دیگران میلیاردها تومان باید اگه یه دستور درست بخوان بهتون به میلیون ها تومان پول میگیرن، اما ما همینجوری میذاریم برای دوستان عزیزان و متاسفانه که مردم ما قدر ناشناسن و طلب پدرشون رو از ما میخوان. اما من بعد از این دستورات رو منوط کردم به کسانی که واقعا اهلش هستن و واقعا ارجگذار هستن. ما زر رو میدیم به قدر زرشناس و انشالله اون کسی که این دستورات رو بدونه کانال حمایت بکنید، کانال های دیگه ما رو هم سابسکرایب بکنید، کانال لایو ما و کانال رادیو ماورا و کانال هایی که در اولین کامنت پین شدن رو برید حمایت بکنید، برنامه ها رو ببینید عزیزان، حمایت بکنید. این تنها راهی هست که این انرژی هوشمند اجازه بنده به شما تعلق بگیره و مطمئن باشید این دستور چسبک و این همه دستوری که گذاشتم مردم رفتن انجام دادن و انرژی و اصطلاحاً از این دستورات جواب گرفتن. کمی، حالا ما نیازی هم نداریم بیان بگن دست شما درد نکنه، ولی در راه علوم غریبه قدر کسی رو که بهتون از جان و دل چیزی رو از اجازهش میده. نگاه بکنید دوستان، وقتی من چیزی رو اجازه میدم یعنی اثرات انرژی رو به خودم میگیرم و شما نمیدونید هنوز یعنی چی. پس لطف بکنید این قدر رو بدونید. امیدوارم که در پناه خداوند متعال باشید و امیدوارم که بهترین ها نصیبتون بشه. کانال لایو رو حتما برید سابسکرایب بکنید و انشالله بتونیم سریعتر در اونجا لایو ها پرسش و پاسخ رو بذاریم. تا برنامه دیگه، لایو شبانه، دعای شبانه و آموزش دیگر، حتما دوستان برای کسانی که نیازمند هستن این برنامه رو شیر بکنید، بذارید گناه دارن مردم برن و انجام بدن. دادار پایدار یار و یاور شما.